سلام شاگردان عزیز، امید که جور و صحتمند باشید. یک بار دیگه خوش آمدید به چانلمان English with شمس رحمان صافی. خب شاگردان عزیز، در این سلسله از ویدیوها درباره pronouns یا ضمایر ما intensive pronouns یا emphatic pronouns می آموزیم. پس بیاین که بیاموزیم چطور میتونیم intensive pronouns یا emphatic pronouns را در یک جمله به درستی استفاده کنیم. intensive pronouns یا emphatic pronouns در لسان انگلیسی به منظور ضمایر تأکیدی می باشه. intensive pronouns یا emphatic pronouns میتونیم بگیم intensive pronouns، میتونیم بگیم emphatic pronouns. هر دوش یک معنی میته و به منظور چی است؟ به منظور ضمایر تأکیدی می باشه. در تعریف میگیم they are used to emphasize a noun or pronoun in a sentence. ما میتونیم emphatic pronouns یا intensive pronouns را استفاده کنیم تا بالای یک اسم یا یک ضمیر تاکید کنیم. They are used to emphasize a noun or pronoun in a sentence. در لسان انگلیسی ما میتونیم intensive pronouns یا emphatic pronouns استفاده کنیم تا بالای یک اسم یا یک ضمیر، بالای یک noun یا بالای یک pronoun تاکید کنیم. یعنی به این منظور که ما intensive pronouns یا emphatic pronouns را به خاطر تاکید کردن استفاده میکنیم، به خاطر تاکید کردن بالای یک noun یا pronoun در یک جمله. به طور مثال میتونیم بگوییم I myself completed the project. من خودم پراجکت تکمیل ساختم. در اینجا ما بالای I که یک pronoun است، یک ضمیر است تاکید کردیم. I myself completed the project. ما خودم پراجکت تکمیل ساختیم. در اینجا myself یک intensive pronoun یا emphatic pronoun است که بر ما تاکید نشان میده. I myself completed the project. ما خودم پراجکت تکمیل ساختم. کسی دیگری پراجکت تکمیل نساخت. یا میگیم she herself baked the cake. او خودش کیک را پخته کرد. در اینجا intensive pronoun یا emphatic pronoun ما herself است، خود او دختر، و بالای یک pronoun یک ضمیر که she است چی میکنه؟ تاکید میکنه. گفتیم intensive pronouns یا هم emphatic pronouns they are used to emphasize a noun or pronoun in a sentence. ما اینا را استفاده میکنیم تا بالای یک noun یا هم یک pronoun در یک جمله تاکید کنیم. در اینجا میگیم she herself baked the cake. او خودش کیک را پخته کرد. در اینجا بالای او دختر که she پروناونش است ما چی میکنیم؟ تاکید میکنیم. یا میگیم علی himself told me everything. علی خودش همه چیزا برام گفت. به این منظور که ما به علی هیچی هم نگفتیم یا کس دیگه هم علی را وادار نساخته بر ما یک چیز را بگوید. ما تاکید میکنیم که علی خودشی کار کرد. میگیم علی himself told me everything. علی خودش همه چیزا بر ما گفت. در اینجا himself یک intensive یا emphatic pronoun است که بر ما تاکید نشان میده. ما در اینجا بالای کی تاکید میکنیم؟ بالای علی. علی در لسان انگلیسی چی است؟ یک noun است. و ما گفتیم که intensive or emphatic pronouns are used to emphasize a noun or pronoun in a sentence. اینا را استفاده میکنیم تا یک noun یا یک pronoun در یک جمله بالایش تاکید کنیم. در اینجا میگیم علی himself told me everything. علی خودش همه چیز برام گفت. در اینجا himself یک intensive یا emphatic pronoun است، یک ضمیر تاکیدی است که در اینجا بالای یک noun بالای یک اسم چی میکنه؟ تاکید میکنه. یا میگیم the dog itself opens the door. سگ خودش دروازه را باز میکنه. به این منظور که کس دیگه به سگ دروازه را باز نمیکنه. ما تاکید میکنیم که خود سگ این عمل چی میکنه؟ انجام میده. the dog itself. در اینجا itself یک intensive pronoun است که به خاطر تاکید کردن یک اسم یا یک noun استفاده میشه. The dog itself opens the door. سگ خودش دروازه را باز میکنه. پس در کل میتونیم بگوییم که intensive pronouns یا emphatic pronouns در لسان انگلیسی به خاطر تاکید کردن یک اسم یا هم یک ضمیر در یک جمله استفاده میشه. They are used. آنها را استفاده میکنیم to emphasize تا تاکید کنیم a noun or pronoun. یک اسم یا یک ضمیر را in a sentence در یک جمله. در مثال ها گفتیم I myself completed the project. در اینجا myself یک intensive pronoun است که I چی کرده؟ emphasize کرده، تاکید کرده. She herself baked the cake.
در اینجا herself یک intensive یا emphatic pronoun است که بالای she که یک pronoun است تاکید کرده. علی himself told me everything. در اینجا himself یک intensive pronoun یا هم یک emphatic pronoun است که بالای علی که یک noun است تاکید کرده. یا the dog itself opens the door. itself یک intensive pronoun یا emphatic pronoun است که بالای the dog که یک noun است تاکید کرده. پس میتونیم emphatic pronouns یا intensive pronouns به خاطر تاکید یک اسم و یا همچنان یک ضمیر در یک جمله استفاده کنیم. حالا بیاین که بیاموزیم امی intensive pronouns یا هم emphatic pronouns در لسان انگلیسی کدام ها هستند و چطور ما میتونیم اینها را استفاده کنیم. intensive pronouns یا هم emphatic pronouns در لسان انگلیسی میتونه singular باشه، مفرد باشه، یا میتونه plural باشه، جمع باشه. خب بیاین که در نخست singular intensive pronouns را بیاموزیم. singular به این منظور مفرد، یعنی به یک شخص استفاده میشه که عبارتن از myself، yourself، herself، himself و itself. اینا singular intensive یا هم emphatic pronouns هستند. هر زمانی که I میگیم من، intensive pronounش میشه myself، من خودم. I myself. You میگیم شما، intensive pronouns میشه yourself. You yourself، خود شما. You شما، yourself خود شما. She او دختر، intensive pronounش میشه herself، خود او دختر. She herself. He او بچه، intensive pronoun یا emphatic pronounش میشه himself، خود او بچه. He او بچه، himself خود او بچه. It که برای حیوان یا هم بیجان استفاده میشه intensive pronounش میشه itself، خود او حیوان یا خود او بیجان. پس I myself میشه، you yourself میشه، she herself میشه، he himself میشه، it itself میشه. زمانی که میگه myself، yourself، herself، himself، itself، اینا intensive pronouns یا emphatic pronouns هستن که به اشخاص singular یا مفرد استفاده میشن. ما به خاطر اشخاص plural یا جمع میتونیم ourselves، yourselves یا themselves استفاده کنیم. we ما معنا میده، intensive pronounش هست ourselves، ما خودمان. we ourselves. You میتونه singular باشه که yourself میشه، میتونه plural باشه که yourselves میشه. you شما، yourselves شما خودتان، شماها خودتان. they آنها، intensive pronounش میشه themselves، خود آنها. they themselves. I myself. You yourself singular. she herself. he himself. it itself. we ourselves. you yourselves plural. they themselves. اینا در لسان انگلیسی intensive pronouns یا emphatic pronouns هستند که به خاطر تاکید کردن یک اسم یا هم یک ضمیر در یک جمله استفاده میشن. note یا داشت. intensive pronouns can be used after the subject or at the end of a sentence. خب یک نکته را درباره intensive pronouns یا هم ضمایر تاکیدی باید به یاد داشته باشین. intensive pronouns یا ضمایر تاکیدی یا هم برش گفتیم که میتونیم بگوییم emphatic pronouns، اینا را ما میتونیم بعد از یک subject، بعد از یک فاعل و یا هم در اخیر یک جمله استفاده کنیم. امی intensive pronouns یا ضمایر تاکیدی که به خاطر تاکید یک اسم و یا یک ضمیر استفاده میشه، اینا را میتونیم بعد از subject در یک جمله استفاده کنیم، subject را پیدا کنیم در جمله، بعد از subject اینا را استفاده کنیم، یا هم اینا را میتونیم در اخیر یک جمله استفاده کنیم. مکمل جمله را میگیم و بعدش ما میتونیم مطابق به pronoun خود، مطابق به noun خود intensive pronoun در اخیر جمله استفاده کنیم. به طور مثال I did it myself. در اینجا myself یک intensive pronoun است که در اخیر جمله قرار گرفته. I did it myself. من را خودم انجام دادم. گفتیم که میتونیم intensive pronouns بعد از یک subject استفاده کنیم یا در اخیر یک جمله استفاده کنیم. در اینجا myself در اخیر جمله استفاده کردیم. I did it myself. این را من خودم انجام دادم.
myself در اخیر جمله آمده. میتونیم myself بعد از subject استفاده کنیم. میتونیم بگوییم I myself did it. من خودم این انجام دادم. در معنا کدام فرق ندارن، اما شما میتونید intensive pronouns بعد از subject و یا در اخیر جملات استفاده کنین. I did it myself. ایره خودم انجام دادم. I myself did it. من خودم ایره انجام دادم. در اینجا myself بعد از subject قرار گرفته. در اینجا myself در اخیر جمله قرار گرفته که ما میتونیم intensive pronouns emphatic pronouns بعد از subject فاعل یا هم در اخیر جملات استفاده کنیم تا تاکید بالای یک noun و یا هم pronoun کنیم. حالا بیاین در یک exercise intensive pronouns یا emphatic pronouns استفاده کنیم. exercise یا تمرین. خب ما در این exercise یا در این تمرین باید intensive pronouns یا هم emphatic pronouns به درستی استفاده کنیم. پس بیاین که با جمله اول آغاز کنیم. جمله اول ما است هوا wrote the letter. خب در اینجا ما میخواهیم بالای اسم هوا تاکید کنیم. هوا wrote the letter. هوا یک دختر است و intensive pronounش میشه herself. هوا herself wrote the letter. هوا خودش نامه را نوشت. هوا she میشه و intensive pronoun یا emphatic pronounش میشه herself. جمله دوم they built the house. خب در اینجا they subject pronoun یا هم ضمیر فاعلی ماست و intensive pronoun یا emphatic pronounش میشه they themselves. They themselves built the house. آنها خودشان خانه را ساختند. در اینجا ما themselves استفاده کردیم و بالای pronoun they تاکید کردیم. گفتیم که ما intensive pronouns یا emphatic pronouns به خاطر تاکید بالای یک اسم و همچنان بالای یک ضمیر استفاده میکنیم. در اینجا بالای یک اسم تاکید کردیم و در اینجا بالای یک ضمیر تاکید کردیم. در اینجا گفتیم هوا herself wrote the letter. هوا خودش نامه را نوشت. در اینجا گفتیم they themselves built the house. آنها خودشان خانه را اعمار ساختن یا جور کردن. جمله سوم he cooked dinner. He cooked dinner. خب در اینجا he pronoun ماست. intensive pronoun یا هم emphatic pronoun he او به چه میشه؟ himself. He cooked dinner himself. او خودش نان شب را آشپزی کرد. او خودش نان شب را آماده کرد. جمله چهارم I will finish it. خب در اینجا pronoun یا ضمیر ما I است. intensive pronoun یا emphatic pronounش میشه I myself. I will finish it myself. I will finish it myself. ایره ما خودم خلاص خواهم کرد. در اینجا myself استفاده کردیم و بالای I که یک pronoun است تاکید میکنیم. پس میگیم I will finish it myself. جمله بعدی Ali did the homework. خب در این جمله علی یک بچه است. ما میخوایم بالای یک noun که علی است تاکید کنیم. میگیم Ali did the homework. علی he intensive pronoun یا emphatic pronounش میشه himself. Ali did the homework himself. Ali did the homework himself. علی خودش کار خانگی را انجام داد. Ali did the homework himself. علی خودش کار خانگی را انجام داد. جمله ششم You told me about her. خب you در اینجا pronoun ماست و intensive pronounش میشه اگر مفرد باشه yourself. You yourself told me about her. تو خودت بر من درباره او دختری گفتی. You yourself told me about her. و در جمله آخر میگیم we planned the trip. خب در اینجا pronoun ما we است و intensive pronoun یا emphatic pronounش باید باشه ourselves. We ourselves. We ourselves
planned the trip. ما خود ما تریپ یا سفر پلان کردیم. در اینجا we pronoun است و intensive pronounش یا emphatic pronounش میشه ourselves. پس زمانی که میگیم herself, themselves, himself, myself, himself, yourself, ourselves، اینا در لسان انگلیسی intensive pronouns یا emphatic pronouns هستند و اینا را به خاطر تاکید یک اسم و یا هم یک ضمیر در یک جمله استفاده میکنیم. به خاطر داشته باشین که اینها میتونن بعد از subject بیاین یا اینها میتونن در اخیر یک جمله استفاده شوند. در اینجا herself ما بعد از هوا بعد از subject استفاده کنیم. در اینجا themselves بعد از they بعد از subject استفاده کنیم. اما در اینجا himself, myself, himself اینا را در اخیر جملات استفاده کردیم و دوباره yourself و ourselves بعد از subject استفاده کنیم. به این منظور که ما میتونیم اینها را بعد از یک subject یا میتونیم اینها را در اخیر یک جمله استفاده کنیم و تاکید بالا یک اسم و یا هم یک ضمیر در یک جمله کنیم. خب این هم ویدیویمان درباره intensive pronouns یا هم emphatic pronouns یا برش میتونیم بگیم emphasizing pronouns. امید از این ویدیو چیز آموخته باشین و اگر تا حال به چنل ما سابسکرایب نکردین لطفاً به چنل ما سابسکرایب کنید تا ویدیوهای بعدی ما که درباره pronouns و همچنان گرامرهای بعدی می باشد را از دست ندهید. و باید خاطر نشان ساخت اگر کدام سوال درباره parts of speech دارین شما میتونید سوالتان را در بخش کامنت برای ما بنویسید. ما به زودترین فرصت به سوالای شما پاسخ خواهیم داد. اینم درسمان درباره intensive pronouns یا emphatic pronouns. امید است که آموخته باشین که چطور میتونیم intensive pronouns و یا هم emphatic pronouns در یک جمله استفاده کنیم. و اگر از ویدیو خوشتان آمد میتونین ویدیو را با دوستانتان همچنان شریک بسازین. تا درس بعدی، الله حافظ.